السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران امیر نگفتن نمونه امی که یوزی سبشنی های این مدت روان میکنن که خبری نیک 16 ماه سال 2018 ماه شریف رمضان می‌دراید. این رو به دیگران رسانید، چون که وعده الله هست که آن نفر آمدنی ماه شریف رمضان رو به دیگر کس روی میکند دوزخ برای او حرام است. سبحان الله. وقتی در جای همین دلیل که جدا کم صحیح کم قرآن و سنت گرفتگی همین چیز روی کردن. وقتی همون یهود و نصارا هم همین خیلی میکنن، میگن که دلیل نمیارن. سبحان الله. ما باید بین یهود و نصارا چی فرق کرد؟ فرقیت مونمیه که ما نماز میخونیم و دلیل وجود داریم. برادران قچی گفتنیم که همین چند کسی ضروری میکنی این خودش هم یا دروغ میشه و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بعدی پیامبر صلی الله علیه و سلم میدونی که چه میفهمید که رمضان نزدیک شده است یا که رمضان انا میشه همین نزدیکی رمضان شدن ده محتاج شو میشید. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم پیروی همین چی میکرد؟ صحابه میگفت که انا چی قریب اومده رمضان قریب اومده نه پگه یا که فردا رمضان میشه. والله علم انشاءالله که اگر که شما نفهمیدین ما حدیث شما نمیدونم خدا ما را ببخشه اگر خطایی کردم. هم برادرا گفتن که هیچ قدر روان نکنین که شما در دروغ شریک میشین. تو یه دروغ با پیامبر میبری وقتی امیر روی کردن امیر میدونی پیامبر صلی الله علیه و سلم در دروغ میبری همین چیزا میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیثش چی میگه که همین چیزی را من نگفتم اگر که شما بگین که امیر ما گفتگیم خطانا با آتش جهنم تیار کنید. در صحیح بخاری است. والله الله مسلم صحیح بخاری را تماشا کنید بخونید بفهمید خطان بفهمید که دلیل باید ایکی جو ما بیاریم چیه برای ما دلیل چی. اگر که نفهمو که نفهموندم شروع نفهمونده نتونستم مرا ببخشید برادر اول که خدا الله حضور میترسم که الله مرا ببخشید اگر چی خطایی کردم و امیر هم آدم فهم کنید برادران که همه آگاه باشن و وقتی در پناه الله باشن به خاطر الله شما را میگم اگر که یکون چیز خطایی کرده باشن و ما بگیم که در یاد بنویسین و این را روان کنید با یک بار دیگه میکنید که دو فهمانتر شما را بفهمانیم بشروتر و در پناه الله جزاک الله خیره. صحابه تیر کرده سرما و شما آمده دین غریب شده. اگر یاده اگر خوابای دروغ بگویی اگر خوابای دروغ بگویی بیان کنی در سری منبر بگویی که خو دیدم فلانی زیارت خو دیدم که امی طور یک قوای کافر آمد و امی زیارت خیست و زد کلش از بین برد. کلی مردم خوش میشه بسیار خو دیده مردم خوش میشه. توحید الله را بیان میکنی مردم غمگین است دلتنگ است. چرا؟ دین غریب است بیان نشده به مردم توضیح داده نشده قرآن تفسیر نشده که مردم حقیقت دین بدانه. نه قطش ناشناست. خلاص اگر توی گپا را گفتی خلاص هستی دیگه تا پس سرت لگانده شده باز انواع اتهامات سرت میکنه. تو بدعت رد میکنی و میگه خیرات قبول نداره. تو بدعت رد میکنی و میگه دعا را قبول نداره. تو شرک رد میکنی و میگه اولیاء را قبول نداره. امیگه پس در عبادات غربت در عبادات بیا عبادتی که ما میکنیم کدام عبادت است؟ پیش مردم بسیار غریب معلوم نمیشه. یک کمی نمازی تا طولانی تر بخوام. یک کسی پیش ما آمد مرا گفت که مولوی صاحب وهابی را برام معرفی کن. من گفتم یک شرط ما قطعت میمانم باز بعد از برای تشریح میکنم وهابی را. گفت چی شرط؟ من گفتم نماز خود خواند خیلی زود نماز خواند. من گفتم یک شرط است که تو نمازت خیلی با تأنی با تأمل آرام بخوانی. رکوع را که میکردی خب آرام 5 دفعه سبحان ربی العظیم بگو 7 دفعه. فهمیدی ثوابی زیاد داره. بعد از او بالا شو قومه را خیلی خوب درست بکو. یعنی دعا آمد اگه تو یاد بگیری بخوانی تنا سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد نیست حمدا کثیرا طیبا یا است ملء السماوات و ملء الارض. این دعا است این را بخوان. بعد از او ما بعد از او باز ما گفتم هر وقت که نمازی تا باز دیدم که تو صحیح کرده بعد از او پیش ما بیا که ما وهابیت برات معرفی کنم. مردکه خیست رفت. یک روز میا خنده میکنه گفت والا من شناختم وهابیت. گفتم چرا؟ گفت نماز درست خواندم یک نفر که نماز خلاص کردم مرا گفت که تو وهابی شدی.
ما برش گفتم که چرا؟ گفت این نماز چی رقم خواندی؟ ما برش گفتم که آل معنای وهابی را فهمیدی؟ اگر عمل به سنت رسول الله میکنی صلی الله علیه و سلم، نماز را درست میخوانی، مردم از بدعت منع میکنی، از شرک منع میکنی، دعوت به سوی سنت میدی، دعوت به سوی توحید الله میدی، به مردم میگی که ولا و برا از جز دین است، دوستی با مؤمنا و دشمنی با کفار از جز دین است، اسلام نواقص داره، یعنی چیز شکننده اسلام است، خلاص دیگه اونمونجا تو وهابیستی. اگر میگی که یک امام پیغمبر نیست، مقام مرتبه از او به پیغمبر نمیرسه، او یک عالم بزرگ امت است، قابل احترام قدر است، ولی سخنش دلیل نیست، خلاص دیگه بزرگترین وهابی توستی. چرا این گپا را میزنی؟ چرا این گپا را میگی؟ نماز است، دور نمیریم. اون مثالی که همیشه با چشم سر میبینیم، نماز غریب نیست فعلا در امت. خفتن و سوبکی را در مساجد ببینه که چقدر نماز غریب شد. محله مسجد پرسان که مربوطش چند خانه است، 1000 خانه. در یک جای ما رفتم در مسجد سوبکی بسیار نفرای خیلی محدود آمده بود. سوال کردم از مولوی صاحب که مولوی صاحب چقدر مقتدیات است؟ گفت مربوطی